در جنگل‌های دور افتاده سوئد 8 شرکت کننده باید توی سخت‌ترین شرایط در برابر طبیعت وحشی برای بقاشون تلاش کنن و توانایی‌هاشونو در برابر گیاهان سمی، حیوانات وحشی و بلایای طبیعی محک بزنن. هر کس که بعد از پایان 5 روز هنوز توی چالش بمونه و بیشترین امتیازات روزانه رو به دست بیاره، برنده نهایی این چالشه. در گروه‌های 2 نفره، بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. انسان در برابر طبیعت. واقعا من چرا دارم چه این چالشی رو میگیرم؟ دیگه واقعا داره به اینجا میرسه، دارم با آخر میرسم، دیگه نمیتونم. من خیلی بارون رو دوست دارم ولی الان نه، الان از بارون متنفرم. روشن نمیشه. ما که حالا خیلی اوضاع خرابه، داریم مریض میشیم، همینم گوش درد داره، گلو دردم داریم. و بله بچه‌ها، الان به صورت رسمی سریال انسان در مقابل طبیعت شروع شد و این محلیه که قراره من و همتیمیم آرمان 5 روز و 4 شب توی طبیعت زندگی کنیم. البته اولین کاری که باید بکنیم اینه که کیسه خواب آرمان رو در بیاریم از اون پایین. من میرم براش. بچه‌ها شیبو ببینید.